أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مؤمنین پس از تلاوت تشهد تعوذ و سوره فاتحه فرمودند در خطبه گذشته درباره جنگ احد ذکر شده بود. توضیحات مختصری را که حضرت مسلم موعود رضی الله عنه در این رابطه بیان فرمودند عرض می کنم. حضرت مسلم موعود می فرمایند لشکر کافران هنگام فرار از میدان جنگ یعنی پس از جنگ بدر اعلام کردند که سال بعد دوباره به مدینه حمله خواهند کرد و انتقام ضرر خود را از مسلمانان خواهند گرفت. از این رو یک سال بعد دوباره آماده سازی کامل برای حمله به مدینه انجام دادند. حالت خشم مکی ها به گونه‌ای بود که در پی جنگ بدر اعلام کردند که هیچ کس اجازه ندارد بر مردگان خود عزاداری کند و تمام درآمد حاصل از کاروانهای تجاری برای جنگ آینده ذخیره می شود. اینطور پس از تدارک بسیار لشکری متشکل از 3000 سرباز به رهبری ابوسفیان برای حمله به مدینه به راه افتادند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با اصحاب مشورت فرمودند که آیا در شهر بمانند و با آنها بجنگند یا از شهر خارج شوند. نظر شخصی حضرت محمد صلی الله علیه و آله و سلم این بود که به دشمن اجازه حمله داده شود تا مسئول شروع جنگ باشند و مسلمانان با ماندن در شهرشان به راحتی با آنها مقابله کنند. اما جوانانی مسلمان که فرصت شرکت در جنگ بدر نداشتند و دلشان آرزو داشت که به آنها هم فرصت شهادت در راه خدا داده شود اصرار داشتند که از شهادت محروم نشوند. پس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پیشنهاد آنها را پذیرفتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حین مشورت با آنان خوابی از خود را نیز نقل کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند در خواب چند گاو دیدم و دیدم که نوک شمشیرم شکسته شده است و دیدم که این گاوها ذبح می شوند. سپس دیدم که دستم را در زنجیر محکم قرار دادم و دیدم که بر کوچی سوار شدم. اصحاب پرسیدند ای رسول خدا این خوابها را چگونه تعبیر می‌کنید؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند تعبیر ذبح گاوها این است که برخی از اصحاب من به شهادت می‌رسند. شکستن شمشیر بیانگر آن است که فرد برجسته‌ای از نزدیکانم به شهادت می‌رسد و یا ممکن است در این نبرد دوچار مصیبت شوم. من تعبیر گذاشتن دست در زنجیر را به این معنا می‌دانم که ماندن در مدینه برای ما بهتر است. تعبیر سوار شدن بر کوچ ظاهراً این است که ما بر رهبر لشکر کافران پیروز می‌شویم، یعنی به دست مسلمانان کشته می‌شود. هرچند برای مسلمانان روشن شد در این خواب که بهتر است در مدینه بمانند. اما از آنجا که تعبیر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بر اساس دیدگاه شخصی ایشان بود نه بر اساس وحی الهی،
نظر اکثریت را پذیرفتند و تصمیم گرفتند به نبرد بروند. در رابطه با این خواب باید به خاطر داشت که نشانه ها و استنباط های خاصی در خواب نشان داده می شوند. حضرت مسیح موعود علیه السلام با ذکر این مطلب به استعاره های پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم می پردازند و می فرمایند استعاره هایی که در مکاشفه ها و رؤیاهای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یافت می شوند بر اهل احادیث پوشیده و پنهان نیست. زمانی به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در رؤیا نشان داده شد که 2 علنگوی طلا به دست کرده اند و این به معنای 2 دروغگو که ادعای نبوت کردند تعبیر کردند. و در زمانی دیگر به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در خواب یا رؤیا نشان داده شد که گاو ذبح می شود و این اشاره به اصحابی بود که در جنگ احد به شهادت رسیدند. در رؤیاهای دیگر انبیا نمونه های زیادی از این دست یافت می شوند که اگرچه چیزی به آنها نشان داده شده است اما در حقیقت به چیز دیگری اشاره شده است. بنابراین استعاره و مجاز در کلام انبیا چیز کمیاب نیست. با این حال هنگامی که تصمیم به جنگ در خارج از شهر گرفته شد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به اصحاب دستور دادند تا آماده شوند و خود نیز شروع به آماده شدن برای جنگ کردند. همانطور که گفته شد جزئیات این امر بدین شرح است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بر اساس خواب خود نمی‌خواستند برای جنگ به خارج از شهر بروند. اما هنگامی که مردم پیوسته اصرار کردند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم موافقت کردند، آن حضرت نماز جمعه را امامت فرمودند و خطبه ایراد فرمودند و آنان را به مبارزه با کمال شجاعت و دلیری نصیحت کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آنان را بشارت دادند که اگر صبر و شکیبایی پیشه کنند خداوند موفقیت و کامرانی را نصیبشان خواهد کرد. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مردم دستور دادند که بروند و برای جنگ آماده شوند. مردم این فرمان را شنیدند و خوشحال شدند. پس از این نماز عصر را با همه خواندند. در این زمان کسانی که از همان اطراف جمع شده بودند نیز جمع شدند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در کنار حضرت ابوبکر و حضرت عمر وارد خانه خود شدند. هر دو عمامه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را بستند و به ایشان کمک کردند تا ذره خود را بپوشند، در حالی که مردم در ردیف‌های منتظر ایشان صلی الله علیه و آله و سلم بودند. در این هنگام حضرت سعد بن معاذ و حضرت اسید بن حضیر به مردم گفتند شما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را برخلاف خواسته هایشان مجبور کردید که به بیرون شهر بروند و مبارزه کنند. بنابراین شما هنوز هم باید تصمیم را به ایشان بسپارید. هر فرمانی بدهند و هر نظری داشته باشند برای ما بهتر است. پس از ایشان اطاعت کنید. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیرون آمدند زره پوشیده بودند. ایشان یک زره دوتایی پوشیده بودند، یعنی یک کت روی دیگری. نام این زره ها ذات الفضول و فضه بود. ذات الفضول زرهی بود که حضرت سعد بن عباده هنگام اعزام به جنگ بدر برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرستاده بودند. این همان زره بود که هنگام رحلت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در آن زمان در نزد مرد یهودی به عنوان امانت گذاشته بودند و بعد از رحلت آن حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت ابوبکر صدیق این زره را به دست آوردند، یعنی مبلغ را پرداختند و زره را پس گرفتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شمشیر خود را به پهلو آویخته بودند و تیرکش خود را بر پشتش گذاشته بودند. در روایتی آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بر اسب خود به نام ثقب سوار شدند و کمان خود را آویختند و نیزه در دست داشتند. با این وجود ممکن است هر دو اتفاق افتاده باشد و افراد مختلفی شاهد این موضوع باشند. وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از خانه بیرون آمدند، زره و سلاح خود را بر تن داشتند. به ایشان خبر دادند که حضرت مالک بن عمرو نجاری درگذشته‌اند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قبل از حرکت نماز میتش را اقامه فرمودند. در این هنگام عده‌ای به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند ای رسول خدا، قصد ما مخالفت با نظر شما یا مجبور کردن شما به کاری نبوده است،
پس به هر چه بهتر می‌دانید عمل کنید. در روایت دیگری نیز آمده است که فرمودند اگر دوست ندارید برای جنگ از شهر بیرون بروید ما می توانیم اینجا بمانیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در پاسخ فرمودند برای پیامبری که زره بر تن کرده باشد جایز نیست که آن را بردارد تا اینکه خداوند متعال بین او و دشمنانش تصمیم بگیرد. در روایت دیگری کلمات به کار رفته لم تجعلوست. حضرت میرزا بشیر احمد در مورد آمادگی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و درک اشتباه صحابه می‌فرمایند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به اقامتگاه خود تشریف بردند و با کمک حضرت ابوبکر و عمر و امامی خود را بستند و زرهی پوشیدند و به نام خدا با سلاح‌های خود بیرون آمدند. اما در این مدت با تذکر برخی از اصحاب گروه جوانان به اشتباه خود پی بردند، از این جهت که نباید بر نظر خود در مخالفت با نظر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم پافشاری می‌کردند و بیشترشان شرمنده بودند. وقتی این مردم دیدند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با دو زره و کلاه خود تشریف می‌آورند حسرتشان بیشتر شد. تقریبا متفق القول گفتند ای رسول خدا ما مرتکب اشتباه شدیم که بر دیدگاه خود نسبت به دیدگاه شما اصرار کردیم. شما باید هر استراتژی را که مناسب تر می دانید به کار بگیرید. انشاءالله پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در پاسخ فرمودند پیامبر خدا سزاور نیست که بازوهای خود را برافراشته و سپس در زمین بگذارد تا خداوند حکم کند. پس به نام خدا بروید و اگر استقامت دارید به کمک او یقین داشته باشید که خداوند به شما خواهد بود. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه نیز در این مورد می‌فرمایند وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیرون آمدند جوانان در دل خود پشیمان شدند و گفتند ای رسول خدا هرچه شما نصیحت کنید درست است و ما باید در مدینه بمانیم تا با دشمن بجنگیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند هرگاه پیامبر خدا زرهی خود را به تن کند آن را بر نمی دارد. حالا هر اتفاقی بیفتد باز هم پیش خواهیم رفت. اگر صبر پیشه کنید یاری خدا به شما خواهد رسید. اینطور مقدمات خروج لشکر مسلمانان فراهم شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با لشکری 1000 نفری از مدینه حرکت کردند. در این هنگام پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 3 نیزه خواستند و 3 پرچم به آنها بستند. پرچم قبیله اوس به اسید بن حضیر و پرچم قبیله خزرج به حباب بن منذر داده شد و برخی دیگر معتقدند که این پرچم به سعد بن عباده داده شد و پرچم مهاجرین به حضرت علی داده شد. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت ابن ام مکتوم را نائب خود را منصوب فرمودند تا تمام بازماندگان مدینه را به نماز امامت کنند. سپس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بر اسب ثقب سوار شدند و کمان خود را بر گردن آویخته و نیزه خود را در دست گرفتند. در روایتی آمده است که مسلمانان در روز جنگ احد 2 اسب داشتند که یک اسب متعلق به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بوده است و ثقب نام داشت و اسب دیگر متعلق به حضرت ابو برده بود که ملابه نام داشت. و مسلمانان نیز اسلحه خود را پوشیدند که از میان آنها 100 نفر زرهی پوشیده بودند و 2 سعد یعنی حضرت سعد بن معاذ و حضرت سعد بن عباده رضی الله عنهما از مقابل ایشان صلی الله علیه و آله و سلم شروع به دویدن کردند. هر 2 زرهی پوشیده بودند و مردم در 2 طرف پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بودند. هنگامی که به ثنیه رسیدند یک نیروی مسلح را دیدند. اسلحه‌هایشان به صدا در می آمد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرسیدند آن چیست؟ صحابه بزرگوار پاسخ دادند اینا هم پیمانان یهود عبدالله بن ابی هستند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پرسیدند آیا یهودیان اسلام را پذیرفتند؟ آنها پاسخ منفی دادند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند در مبارزه با مشرکان از کافران یاری نخواهیم گرفت. حضرت میرزا بشیر احمد نیز در باره این موضوع می نویسند پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دستور دادند
سه پرچم برای لشکر مسلمانان تهیه کنند. پرچم قبیله اوس به اسید بن الحضیر، پرچم قبیله خزرج حباب بن المنذر و پرچم مهاجرین به حضرت علی رضی الله عنه سپرده شد. بعدها این پرچم به حضرت مصعب بن عمیر رضی الله عنه عطا شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم پس از آن که عبدالله بن مکتوم را به امامت سر در مدینه منصوب فرمودند و نماز عصر را به جا آوردند، با جمع کثیری از صحابه از مدینه حرکت کردند. رؤسای قبیله اوس و خزرج، سعد بن معاذ و سعد بن عباده، جلوی سواری پیامبر اکرم صلی الله علیه و وسلم یواش می‌دویدند. بقیه اصحاب در سمت راست و چپ و پشت سر پیامبر اکرم صلی الله علیه و وسلم به جلو حرکت کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پس از آزم در مکانی به نام شیخین مقر خود را برپا کردند. این دو کوه مدینه بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پس از ورود به این مکان لشکر خود را بازرسی کردند و جوانانی را که درباره آنها حدس می‌زدند که کمتر از 15 سال یا 14 سال دارند بازگرداندند. امام شافعی می‌نویسند دوباره درباره 17 جوان 14 ساله به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گفته شد و آنان را باز گرداندند. همچنین جوانانی 15 ساله به ایشان نشان دادند و به آنها اجازه مبارزه دادند. جوانانی که برگردانده شدند مشتاق بودند و نام برخی از آنها در روایات آمده است: عبدالله بن عمر، زید بن ثابت، اسامه بن زید، زید بن ارقم، برا بن عدی، اسید بن ظهیر، اربا بن اوس، ابو سعید خدری، اوس بن ثابت، سعد بن بحیر، ابن معاویه باجالی، سعید بن حبسه، نام مادرش حبسه بود، سعد بن عقیب، زید بن جریه، جابر بن عبدالله. این جابر بن عبدالله نقل کننده احادیث نیست بلکه شخص دیگری است و رافع بن خدیج و سمره بن جندب. به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گفته شد که رافع بن خدیج تیر انداز است و بهش اجازه داده شد. ابتدا بهش دستور داده شد که باز گردد، اما پس از اطلاع از این که او یک تیر انداز ماهر است اجازه شرکت در جنگ به او داده شد. سمره بن جندب گفت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به رافع بن خدیج اجازه دادن و به من دستور دادن که برگردم، هرچند می توانم رافع بن خدیج را در کشتی شکست دهم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چون از این موضوع مطلع شدند به هر دوی آنها دستور دادند که با یکدیگر کشتی بگیرند. سمره در کشتی رافع را شکست داد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیز به او اجازه دادند. در ادامه روایات آمده است که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از بازرسی لشکر فارغ شدند و خورشید غروب کرد، حضرت بلال رضی الله عنه اذان مغرب را به صدا در آوردند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نماز را امامت فرمودند. پس از اذان نماز عشاء خوانده شد و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نماز عشاء را اقامه فرمودند. آن شب در شیخین سفری شد و به محمد بن مسلم مأموریت داده شد که شب را نگهبانی کند. او به 50 نفر به دور لشکر رفت. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند چه کسی به دار خواهد ماند تا از ما محافظت کند؟ به عبارت دیگر چه کسی از لشکر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم محافظت می کند؟ ذکوان بن عبد قیس برای انجام وظیفه برخاست. گفته شد چه کسی به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نزدیکتر می ماند تا اطمینان حاصل شود که ترتیبات امنیتی به درست انجام داده شده است. ذکوان بن عبد قیس برخاست و زرهی پوشید و سپر چرمی خود را برداشت و نگهبان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود. او حتی یک لحظه از کنار پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم جدا نشد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم استراحت فرمودند تا وقت سحری فرا رسید. در روایت آمده است که صبح پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند در خواب دیدم که فرشتگان در حال غسل کردن حضرت حمزه هستند. در این باره حضرت میرزا بشیر احمد در سیرت خاتم النبیین نوشته‌اند که کوه احد تقریباً
سه فرسنگی شمال مدینه بوده است. پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در نیمه راه با رسیدن به محلی به نام شیخین توقف فرمودند و دستور دادند که سپاه مسلمانان را بازرسی کنند. جوانانی که مشتاق جهاد بودند و آمده بودند بازگردانده شدند. عبدالله بن عمر، اسامه بن زید، ابو سعید خدری و دیگران برگشتند. رافع بن خدیج هم سن آن جوانان بود، اما تیر انداز خبره‌ای بود. پدرش به خاطر همین مهارت به پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم توصیه کرد، سفارش کرد که به ایشان بهش اجازه شرکت در جهاد داده شود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به رافع نگاه کردند و دیدند که او نیز مانند سایر سربازان قد بلند ایستاده تا قوی‌تر و بزرگتر به نظر برسد. تدبیر او عملی شد، زیرا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به او اجازه دادند. در این هنگام جوانی دیگر به نام سمره بن جندب، چنان که ذکر شد که او به دستور بازگشت داده شده بود، نزد پدرش رفت و گفت اگر رافع را گرفتن، من نیز باید اجازه بگیرم، زیرا از رافع قوی تر هستم و می توانم در یک کشتی بر او غلبه کنم. پدرش از اخلاصش بسیار خرسند شد و پسرش را به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برد و آرزوی فرزندش را بیان کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در حال لبخند زدن فرمودند رافع و سمره کشتی بگیرند تا بفهمیم چه کسی قوی تر است. آنها شروع به کشتی کردن و سمره در چند لحظه رافع را شکست داد. بر این اساس پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیز به سمره اجازه همراهی با آنان دادند. دل این جوان بیگناه پر از شادی شد. اکنون که عصر شده بود، بلال رضی الله عنه اذان گفتند و همه اصحاب پشت سر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نماز خواندند. مسلمانان در همین مکان برای شب سکونت خود را برپا کردند و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم محمد بن مسلمه را مأمور کردند تا در طول شب امنیت و مراقبت را فراهم کند. او تمام شب را با مهمانی 50 نفر اصحاب دور لشکر مسلمانان چرخید و دور زد. عبدالله بن ابی بن سلول ابتدا با آنها همراه شد، اما در طول سفر بازگشت. تفصیل آن این است که در هنگام سحری پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از شیخین به سوی محلی بین مدینه احد معروف به شوط حرکت کردند. با رسیدن به آنجا وقت نماز فرا رسید و پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نماز فجر را اقامه فرمودند. شوط مکانی است بین درهه کنه و مدینه. عبدالله بن ابی بن سلول و اصحاب منافقش از همین جا پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را ترک کردند و بازگشتند. همدستان او 300 نفر بودند که همگی منافق بودند. عبدالله بن ابی بن سلول در حال بازگشت گفت او یعنی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حرف من گوش نداد. در واقع او به جوانانی که شایسته نظر نیستند گوش داد. ما نمیدانیم بر چه اساسی باید جان خود را بدهیم. این سخنان عبدالله بن ابی بن سلول است. پس ای مردم باز گردید. با این دستور رهبر منافقین بقیه منافقین مسلمانان را ترک کردند و برگشتند. پدر جابر حضرت عبدالله بن عمر که برگشتند به دنبال آنها رفت و او نیز مانند عبدالله بن ابی از سران قبیله خزرج بود. او خطاب به کسانی که در حال بازگشت بودند گفت به خدا سوگند از شما میپرسم آیا در زمانی که دشمن با تمام قدرت و نیرو در برابر آنها ایستاده است به خیانت به پیامبر و مردم راضی هستید؟ پاسخ دادن اگر میدانستیم میخواهی در جنگ بجنگی از اول همراهت نمی کردیم. ما فکر میکردیم که جنگ رخ نخواهد داد. اینطور آنها با وجود این که به خوبی برای نبرد آماده شده بودند به صراحت اعلام کردند که به عقب برمیگردند. حضرت عبدالله بن عمر فرمودند ای دشمنان
خداوند شما را تباه و نابود کند. خداوند به زودی پیامبرش را از دست شما بی نیاز می کند. علامه بن جوزی در روایتی می نویسد چون قبایل بنی سلمه و بنی حارث خیانت عبدالله بن ابی را دیدند تصمیم گرفتند که برگردند. هر دو این قبیله در دو جناح ارتش مسلمانان بودند، اما پس از آن خداوند متعال هر دو قبیله را از گناه نجات داد و هر دوی این قبیله فکر بازگشت را رها کردند. بر این اساس خداوند متعال این آیه را نازل کرده: اذ همت طائفتان منکم ان تفشلا والله ولیهما و علی الله فلیتوکل المؤمنون. هنگامی که دو گروه از گروه شما در مورد بزدلی فکر می کردند، در حالی که خدا دوست آنها بود و مؤمنان باید بر خدا توکل کنند. بر اثر خیانت عبدالله بن ابی و 300 تن از مردانش تنها 700 نفر از اصحاب پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم باقی ماندند. هنگامی که عبدالله بن ابی رفت، انصار به پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم گفتند: یا رسول الله، آیا ما نباید از یهودیان مدینه که هم پیمانان ما هستند کمک بگیریم؟ منظور آنها یهودیان مدینه از میان آنها شاید بنی قریظه بود که هم پیمانان حضرت سعد بن معاذ بودند. به گفته برخی از علما در میان انصار مقام حضرت سعد شبیه مقامی بود که حضرت ابوبکر در میان مهاجرین داشتند. با این حال پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در پاسخ به این سوال به سادگی فرمودند: ما به کمک آنها نیازی نداریم. حضرت میرزا بشیر احمد در این باره می نویسند: روز بعد در 15 شوال 3 هجری قمری یا 31 مارس 624 روز شنبه قبل از طلوع فجر لشکر مسلمانان به پیش رفتند و در بین راه نماز خواندند و اول بامداد به دامنه کوه احد رسیدند. به همین مناسبت بود که عبدالله بن ابی بن سلول شرور سرکرده منافقین به مسلمانان خیانت کرد و با 300 تن از پیروان خود جدا شد و به مدینه بازگشت و گفت: محمد به نصیحت من اعتنا نکرد و جوانان بی تجربه از مدینه بیرون آمدند و از این رو نمیتوانم با او بمانم و بجنگم. عده‌ای به میل خود او را نصیحت کردند و گفتند که چنین خیانتی درست نیست، اما او به هیچ کس گوش نداد و مدام و مکرراً می گفت: اگر این نبردی بود منم شرکت می کردم، اما این نبرد نیست، خودکشی است. اکنون تنها چیزی که از لشکر مسلمانان باقی مانده بود 700 نفر بود که حتی کمتر از 1/4 از 3000 جنگجوی قریش بود. به علاوه لشکر مسلمانان در مقایسه با سپاه قریش بسیار ضعیف و ناچیز بودند. لشکر مسلمانان فقط 100 مرد زره پوش و 2 اسب ناچیز داشتند. در مقام مقایسه لشکر کافر درای 700 مرد زره پوش، 200 اسب و 3000 شتر بودند. در این حالت ضعف که مسلمانان به شدت احساس می‌کردند، خیانت 300 نفر عبدالله بن ابی در دل مسلمانان ضعیف القلب که برخی از آنان شجاعت خود را از دست داده بودند، حالتی از ناآرامی و اضطراب ایجاد کرده بود. از این رو همانطور که در قرآن کریم آمده است، در همین حالت پریشانی و اضطراب 2 قبیله از میان مسلمانان، بنی حارث و بنی سلمه، حتی قصد بازگشت به مدینه را داشتند. اما چون قلب‌هایشان همچنان نور ایمان داشت، توانستند خود را جمع کنند تا آنجا که به وسایل ظاهری مربوط می‌شد، حتی چون مرگ در چشمانشان خیره می‌شد، از کنار مولای خود دور نمی‌رفتند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرمایند: پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم با لشکری 1000 نفری از مدینه به راه افتادند. پس از طی مسافت کوتاهی توقف کردند و برای شب چادر زدند. روش پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم این بود که وقتی به اردوگاه دشمن می‌رسیدند، لشکر خود را وقت استراحت می‌دادند تا مقدمات لازم را فراهم کنند. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای نماز صبح بیرون آمدند، دیدند که عده‌ای از یهودیان به قبایلی که به آنها هم پیمانان بودند آمده اند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم چون از مکر یهودیان آگاه بودند،
دستور دادند تا آنان را برگرداندند. بر این اساس عبدالله بن ابی بن سلول که رئیس منافقین بود 300 نفر از همزمان خود را گرفت و رفت و گفت این دیگر جنگ نیست، این خودکشی است. یکی دیگر از دلایل رفتن عبدالله بن ابی این بود که او این سوال را مطرح کرد که چرا یهودیان اجازه ندارند در کنار آنها بجنگند. این به خود دعوت به نابودی خود است. در نتیجه مسلمانان تنها با 700 نفر باقی ماندند که در مقایسه با لشکر کافران حتی 1/4 هم نبود، بلکه از نظر ازوکه کمتر بود. در میان صفوف کافران 700 نفر درع پوش بودند و در میان مسلمانان فقط 100 نفر بودند. کافران یک واحد سواره متشکل از 200 نفر داشتند و مسلمانان فقط 2 اسب داشتند. هنگامی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به منطقه بنی حارثه رسیدند، اسب یکی از اصحاب دم خود را تکان داد و دم به شمشیر آن حضرت خورد. ایشان با احساس خطر بلافاصله شمشیر خود را بیرون کشیدند. راوی میگوید پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم همیشه خوشبین بودند و هیچگاه نگران بدی ها نبودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به صحابی که شمشیرش بود فرمودند شمشیر خود را در غلاف بگذار، زیرا احساس میکنم امروز حتما شمشیر کشیده می شود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از این ماجرا این را فهمیدند. سپس رو به اصحاب کردند و گفتند چه کسی ما را به دشمن نزدیک می کند، یعنی آنها را از راهی که معمولا استفاده نمی شود در پیش بگیریم. حضرت ابو خیثمه گفت یا رسول الله من ره را پیش خواهم برده. ابن سعد و دیگران نام او را ابو حسمه ذکر کردند. به هر حال با استفاده از مسیری که از کنار مراتع و زمین آنها میگذشت آنها را به محله بنی حارثه برد. لشکر مسلمانان این مسیر طی کردند، به گردنه کوه احد رسیدند و اردو زدند. طوری اردو دادند که کوه احد پشت سرشان و مدینه در مقابلشان بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سپس مسلمانان را مورد خطاب قرار دادند. مسلمانان در دامنه کوه احد در ردیف‌هایی قرار گرفتند. روز شنبه وقت نماز فجر نزدیک شد. مسلمانان می توانستند مشرکان را در مقابل خود ببینند. حضرت بلال رضی الله عنه اذان گفتند و اقامه نماز خواندند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم اصحاب را در نماز صبح اقامه فرمودند. محمد بن عمر اسلمی نقل می کند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در برابر مسلمانان برخاستند و فرمودند ای مردم، من شما را به چیزهایی که در کتاب قرآن به من داده شده است اندرز می دهم. به آن دستورات در کتاب عمل کنید و از آن چیزهایی که نهی شده است خودداری کنید. امروز روزی است که در آن می توانید پاداش و برکت کسب کنید. هر کس این را در نظر داشته باشد صبور و یقین راسخ و راضی است. اگر می خواهید به این امر برسید باید صبور باشید. امروز شما برای مبارزه با دشمن جمع شدید که کار سختی خواهد بود. جز کسانی که خدای متعال آنها را هدایت می کند معدودی خواهند بود که ثابت قدم باشند. زیرا خداوند به کسانی که مطیع او هستند کمک می کند، در حالی که شیطان به نافرمانان خدا کمک می کند. پس اعمالت را با صبر در جهاد آغاز کنید و نعمت‌هایی را که خداوند به وسیله آن به شما وعده داده است جستجو کنید. بر شما واجب است که از دستوراتی که به شما داده‌ام پیروی کنید، زیرا من آرزو دارم که شما هدایت شوید. بیشک اختلاف و نزاع نشانه عجز و ضعف است و خداوند از این امر ناراضی است. نباید اختلاف شود وگرنه نه کمکی می شود و نه رستگار می شوند. ای مردم، در دلم جا افتاده است که هر کس مرتکب حرام شود خداوند متعال از آن شخص فاصله می گیرد. خداوند از این راضی نیست. هر کس از حرام دوری کند خداوند گناهان او را می آمرزد. هر کس یک بار بر من صلوات بفرستد خداوند متعال و فرشتگانش 10 مرتبه بر او رحمت می فرستند. هر کس کار نیکی انجام دهد خواه به مؤمن باشد خواه کافر، پاداش او را خداوند متعال مقدر می کند. او در این دنیا فوراً پاداش می گیرد و پس از مدتی در آخرت نیز پاداش می گیرد.
اقامه نماز جمعه بر هر مؤمن به خدا و روز قیامت واجب است مگر کودکان و زنان و بیماران و بنده در اسارت. هر کس نسبت به آن بی‌تفاوتی کند خداوند متعال نسبت به او بی‌تفاوتی می‌کند. در اصل پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به دلیل خوابی که دیده بودند مجموعه کاملی از راهنمایی‌ها را تنظیم کردند. این مجموعه کاملی از راهنمودها در مورد چگونگی رفتار مسلمانان بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند خداوند بی نیاز و ستوده است. من شما را به پیروی از اعمالی که می دانم باعث تقرب به خدا می شود فرمان دادم. شما را از اعمالی که شما را به آتش دوزخ نزدیک می کنند هشدار دادم. روح مؤمن به من یعنی جبرائیل به من وحی کرده و در قلبم قرار داده است که هیچ کس طعم مرگ را نخواهد چشید مگر اینکه روزی های شایسته خود را به دست بیاورد. از مفاد آنها کم نمی شود حتی اگر در دریافت آن از او تأخیر ایجاد شود. یعنی خداوند متعال برای اعمال انسان ثواب عطا می کند. این اشاره به همه اقسام روزی است. پس از پروردگارت بترسید و در پی رزق و روزی خویش میان رو عمل کنید تا آن را با برکت دریافت کنید که در پی آن به سختی کشیده شوید. عمل صالح انجام دهید و به عالی ترین اخلاقیات دست یابید و همواره برای دست آوردن روزهای حلال و پاکیزه تلاش کنید، زیرا آنچه خداوند برای انسان در نظر گرفته جز با اطاعت از او به دست نمی آید. خداوند متعال حلال و حرام را به صراحت برای شما تعریف کرده است. اما در بین این دو چیزهای بسیار مشکوک وجود دارد. بسیاری از مردم از آنها بیخبرند مگر کسانی که خدای متعال آنها را حفظ کرده است. کسانی از شما که از آن پرهیز کنند عزت و ایمان خود را حفظ خواهند کرد و کسانی که به آن محرمان می‌پردازند مثالشان مانند آن شبانی است که نزدیک چراگاه است. نزدیک است که وارد آن مرتع شود. هر پادشاهی مرتعی دارد که مرتعی حرام است. بشنوید، بیشک چراگاه حرام خداوند متعال حرام کرده است. از همه چیزایی که خداوند آشکارا حرام کرده بپرهیزید. مؤمن در مقایسه با کل جمعیت مؤمنان مانند سر در برابر بدن است. وقتی فردی از سردرد رنج میبرد تمام بدن درد را تجربه می کند. اگر امروز مسلمانان به این چیزها توجه داشته باشند دشمن شهامت این را نخواهد داشت حتی به آنها نگاه کند. حضرت خلیفه اول مسیح می فرمایند در روز احد دشمن از مکه به مدینه رسید. همان سلاحایی که ابو سفیان از شام آورده بود و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برای رهگیری کاروان تجاری تا بدر صبر کردند و در نتیجه قدرت کافران به کلی درهم شکست. همان سلاح‌ها اکنون جمع شده بود تا به آنها برسند. علیه مسلمانان استفاده می شود. آیه ذیل قرآن به این امر و کسانی که در این راه انفاق کردن اشاره می کند. ان الذين كفروا ينفقون اموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا الى جهنم يحشرون. به یقین کسانی که کافر شدند اموال خود را برای بازگرداندن مردم از راه خدا انفاق می کنند. آنها مطمئناً به مصرف آن ادامه خواهند داد، اما آنگاه مایه تأسف آنها خواهد شد. در این نبرد بنی تهامه و بنی کنانه نیز شرکت داشتند و تعداد دشمنان به 3000 نفر رسیده بود. همه آنها زره پوش بودند و 700 نفر از آنها روی کوه بودند. هر یک از آنها مشتاق بودند که به سرعت از مسلمانان انتقام بگیرند. این لشکر غیور مردان که از قبایل کوچک بسیاری تشکیل شده بود تحت فرماندهی ابو سفیان بودند و پایگاه خود را در شمال غربی مدینه مستقر کرده بودند. دره احد تنها چیزی بود که بین آنها و مدینه باقی مانده بود. کافران با ایجاد پایگاه خود شروع به تخریب مزارع و باغات مردم مدینه کردند.
اصحاب به شدت خشمگین شدند و مسلمانان آماده انتقام شدند. آنان با جدیت از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم درخواست کردند که اجازه دفاع از خود به آنها داده شود و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با 1000 نفر از مدینه به راه افتادند تا با آنان بجنگند. یکی از سرداران به نام عبدالله بن ابی که در مدینه اقامت داشت و ظاهرا خود را با مسلمانان نشان میداد، درست در لحظات حساس قبل از جنگ به همراه 300 نفر از افرادش از مسلمانان جدا شد. ارتش مسلمانان اکنون از 1000 به تنها 700 نفر کاهش یافته بود. این ارتش کوچک تنها 2 اسب داشت، اما با وجود این آنها شجاعانه به جلو رفتند. از باغ خرما گذشتند و به کوه احد رسیدند. لشکر مسلمانان تمام شب را در درهه کوه اردو زدند و پس از اقامه نماز فجر در میدان جنگ جمع شدند. به عبارت دیگر نبرد در این زمان آغاز شد. تفصیل آن در خطبه آینده بیان خواهد شد. من پیوسته به افراد جماعت یادآوری میکنم که برای فلسطینی ها دعا کنند. پس دعاها را ادامه دهید. در روزهای اخیر پس از پایان وقفه در جنگ دقیقاً همان چیزی که انتظار میرفت اکنون در حال وقوع است. دولت اسرائیل در حال بمباران و حمله به تمام نقاط غزه حتی با قدرتی بیشتر از قبل است. کودکان و غیر نظامیان بیگناه بیشتری به شهادت میرسند. اکنون حتی یکی از نمایندگان کنگره در ایالات متحده که احتمالاً به مذهب یهودی تعلق دارد گفته است که این کافی است و ایالات متحده باید نقش خود را در پایان دادن به این امر ایفا کند. رئیس جمهور ایالات متحده نیز اکنون اشاره می‌کند که این شلیک و بمباران که همزمان در شمال و جنوب انجام می‌شود باید پایان یابد. قبلا گفته می‌شد که در جنوب هیچ کاری انجام نمی‌شود، اما در حال حاضر نیز عملاتی در آنجا وجود دارند. با این حال ما نباید این اشتباه کنیم که سخنان رئیس جمهور آمریکا ناشی از هر نوع دلسوزی برای بشریت است، بلکه این سخنان به نفع خود اوست، زیرا انتخابات در ایالات متحده در راه است. جمعیت جوانتر مانند مسلمانان امریکایی خواهان آتش بس هستند. از این رو همه این کارها برای به دست آوردن آرا انجام می شود. در غیر این صورت هیچ دلسوزی برای فلسطینی ها و مسلمانان وجود ندارد. صدای کشورهای مسلمانان در حال تقویت شدن است، اما تا زمانی که متحد نشوند و به آتش بس نگویند هیچ سودی نخواهد داشت. خداوند بین مسلمانان وحدت برقرار کند. جهان غیر مسلمان می داند که در جهان اسلام وحدت وجود ندارد، بلکه مسلمانان یکدیگر را می کشند. یمن و کشورهای مشابه دیگر مسلمانان را مثال بزنید. هزاران کودک و انسان بیگناه به دست مسلمانان کشته می شوند. در واقع صدها هزار نفر در برخی مکانها کشته می شوند و در نتیجه این امر غیر مسلمانان را جسور می کند، زیرا فکر می کنند که ظلم به مسلمانان درست است، زیرا می بینند که مسلمانان بر خود نیز ظلم می کنند. وقتی مسلمانان به جان سایر مسلمانان اهمیتی نمی دهند، پس چرا دشمن به آن اهمیت دهد؟ خداوند متعال در قرآن از کشته شدن سایر مسلمانان به شدت هشدار داده و مسلمانانی را که این کار را انجام بدهند در جهنم قرار داده است. باشد که خداوند متعال مسلمانان را قادر سازد تا با هم متحد شوند و وسیله‌ای برای پایان دادن به ظلم در جهان شود، نه جنگ با یکدیگر. سازمان ملل تلاش کرده است صدای خود را بلند کند، اما چه کسی به آنها گوش می دهد؟ آنها ادعا می کنند که چنین و چنان خواهند کرده، اما کاری نمی توانند بکنند، زیرا کسی نیست که به آنها گوش دهد. قدرت‌های بزرگ از حقوق خود استفاده می کنند. خداوند متعال مسلمانان را بیامرزد. برای پایان دادن به این ظلم‌ها باید دعا کنیم و در کنار آنها همانطور که قبلا از طریق جماعت خود به اطلاع عزا رساندم با مقامات محلی و سیاستمداران خود تماس بگیرند
تا صدای خود را برای پایان دادن به این بی‌عدالتی ها بلند کنند. همینطور ما باید همین پیام را در بین مخاطبین خود برسانیم که باید برای پایان دادن به این بی‌عدالتی ها تلاش کنیم. خداوند متعال بیگناهان را از ظلم نجات دهد. بعد از نماز جمعه دو نماز جنازه غیبت می‌خوانم. اول متعلق به خانم مسعود بیگم اکمل از هلند است و این همسر مرحوم عبدالحکیم اکمل که از مبلغان جماعت بوده اخیراً درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. به راستی که ما از آن خدا هستیم و به سوی او باز می‌گردیم. جد مادری او میاں عبدالصمد و جد مادری حضرت میاں فتح دین سیکوان از قادیان و هر دو صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام بودند. آن مرحوم به همراه همسرش مدتها در هلند مشغول خدمت به دین بود. به دستور حضرت مسلم موعود در سال 1957 آقای اکمل برای اولین بار به هلند آمد و همسرش در کنار ایشان نبود. او در سال 1969 به او پیوست و بعداً بازگشت و سپس در سال 1986 دوباره رفت. از جمله خدمات قابل توجه او در دوران اقامتش در هلند تأسیس نهاد لجنه ایماء الله است. او همچنین افتخار داشت که اولین رئیس لجنه ایماء الله هلند باشد. او نسبت به خلافت رابطه صمیمانه و وفاداری عمیق داشت. او صالح پارسا در اقامه نماز و روزه بود. او یک موسیقی بود. او ازش 3 پسر و 1 دختر به یادگار مانده‌اند که همگی به نحوی خالصانه به جماعت خدمت می‌کنند. یکی از پسران او قبلا رئیس انصارالله در هلند بوده و دیگری شاید امسال به عنوان رئیس انصارالله هلند انتخاب شده است. آنها همچنین در حال ارائه خدمات به غیر از این نیز هستند. خداوند متعال برای آن مرحوم آمرزش و رحمت و مغفرت عنایت فرماید و فرزندانش را در حفظ میراث آن مرحوم عنایت فرماید. ذکر بعدی درباره استاد عبدالمجید، یک فداکار است که معلم دبیرستان تعلیم الاسلام ربوه بود. او نیز اخیراً درگذشت. او پس از بازنشستگی به کانادا نقل مکان کرده بود و در آنجا درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. به راستی که ما از آن خدا هستیم و به سوی او باز می‌گردیم. از وی همسر 3 پسر و 2 دختر به یادگار ماندند. پسرش مظهر مجید میگوید پدرم ویژگی‌های بزرگی داشت. او بسیار متواضع بود و زندگی بسیار ساده‌ای داشت. مادرم به من میگوید که از ازدواج آنها تا زمان مرگ او را فردی فوق‌العاده با فضیلت یافت. چند سال بعد از ازدواج یک روز در حالی که با صدای بلند نماز می‌خواند گریه می‌کرد. پس از آن که نمازش را تمام کرد ازش پرسیدم که برای چه دعا می‌کنید؟ او پاسخ داد آرزوی من این است که زندگی خود را وقف کنم و به عنوان استاد در دبیرستان تعلیم الاسلام ربوه خدمت کنم. او قبلا در جای دیگری در منطقه خود کار می‌کرد. سپس دعا می‌کردم که خداوند متعال خواستم را برآورده کند و همسری را نیز با این امر رضایت دهد و به او رضایت دهد. در هر صورت همسرش گفت باید فوراً به خلیفة المسیح نامه بنویسید و تقاضای وقف زندگی کنید. به لطف خداوند متعال درخواست وقف زندگی را نوشت. این در زمان خلیفه دوم مسیح بود و درخواستی را که به موجب آن به ربوه نقل مکان کرده تایید کرده. او میگوید پدرم هر ماه وقتی حقوقش را میگرفت قبل از هر چیز به منشی دارایی سر میزد تا کمک‌های مالیش را تقدیم کند. بعد از آن هرچه مانده بود میگرفت و به مادرم میداد. پس از نقل مکان به ربوه در شرایط بسیار سختی زندگی میکرد اما هرگز شکایت نکرد. او هرگز به چیزهای دنیاوی یا مادی ابراز تمایل نمیکرد. همیشه به ما خواهران و برادران توصیه میکرد که نماز را سر وقت بخوانیم و به جماعت و خلافت وابسته باشیم. در آن زمان اوضاع مالی جماعت چندان خوب نبود و سختی‌های زیادی پیش می آمد. با این حال او با صبر و حوصله فراوان زندگی می‌کرد.
او در آن زمان که من در مدرسه بودم تدریس میکرد و من خودم او را مشاهده کردم. اینها فقط چیزی نیست که پسرش برای ستایش پدرش میگوید. او قطعا درای این صفات و با فضیلت بود. غیر احمدی ها نیز تحت تاثیر او قرار گرفتند. در سال 1985 که دولت او را ارتقا داد، یا در سال 1973 یا شاید پس از سال 1974 که مدرسه ملی شد، او ترجیح داد در مدرسه بماند. مدتی را در دبیرستان گذراند و سپس در سال 1985 به عنوان مدیر دبیرستان اسلامی بحیره ارتقا یافت و اعزام شد. نایب رئیس دبیرستان اونجا امام جماعت مسجد جامع بود و به نظر می رسید شاید به دلیل احمدی بودن با او مخالفت کند، اما به دلیل حسن خلق احترام زیادی برای او قائل بود و با او بسیار مؤدب بود. شخصی میگوید یک روز از او شنیدم که به معلمان دیگر میگفت که با وجود قادیانی بودنش او فردی بسیار با فضیلت است. شاگردانش اغلب به دیدار او می آمدند و می گفتند ما قبلا شاگرد شما بودیم. با این حال او بیشتر به آن دانشجویان افتخار می کرد و از کسانی یاد می کرد که زندگی خود را در راه خدا وقف کردند. او با خوشحالی می گفت که فلان فداکار در گذشته شاگرد او بوده است. او برای ایثارگران احترام زیادی قائل بوده. خداوند متعال آن مرحوم را مغفرت و رحمت خود قرار دهد و مقامش را اطلاع ببخشد و فرزندانش را به میراث فضیلتش توفیق دهد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.